بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و کفى و سلام علی عباده الذین اصطفى. اما بعد، بینندگان عزیز و ارجمند شبکه جهانی شارجه، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه موسیقی نور از راه دور در خدمت شما ایزن هستم. تلاوت امروز به حول قوه الهی آیه 30 از سوره کهف خواهد بود. با هم گوشیان میسپاریم به تلاوت این آیه و بعدش میپردازیم به احکام تجویدی این آیه. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا. بله، آیه 30 از سوره کهف. إن الذين، نون مشدد دو حرکت غنه میدیم. آمنو مد بدل به مقدار دو حرکت کشیده میشه. و عملوا الصالحات الف لام شمسی، صاد از حروف استعلاء و الف هم تابع صاد غلیظ تلفظ میشه. ان نون مشدد دو حرکت غنه میدیم. لا نضيع ضاد از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه. اجر جیم اینجا قلقله میخواد و را هم حکمش استعلاء چون فتحه داره. من احسن نون ساکن بهش همزه اظهار حلقی. عمل مد عوضی از تنوین. اینم از احکام آیه 30 از سوره کهف. اما آیه 31 از سوره کهف بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. اولئک لهم جنات عدن تجری من تحتهم الانهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا. بله، آیه 31 از سوره کهف. اولئک مد واجب متصل به مقدار 4 تا 5 حرکت وجوباً مد میخواد. لهم جنات میم ساکن به جیم اظهار شفوی. جنات نون مشدد دو حرکت غنه میدیم. عدن تجری دال قلقله میخواد چون ساکنه. تنوین بعدش تای دو نقطه اخفای حقیقی. تجری جیم قلقله میخواد چون ساکنه، از حروف قلقله هستش. جیم چون ساکنه اینجا. تجری را ترقیق است چون کسره داره. من تحتهم الانهار نون ساکن بهش تای دو نقطه اخفای حقیقی. الانهار الف لام قمری نون ساکن بهش های دو چشم اظهار حلقی. الانهار را مفخم هست چون ضمه داره. یحلون فیها من اساور نون ساکن بهش همزه اظهار حلقی. را مفخم هست چون فتحه داره. من ذهب و نون ساکن به ذال اخفای حقیقی. تنوین بعدش واو ادغام با غنه. و یلبسون ثیابا خضرا تنوین بعدش خا اظهار حلقی. خا از حروف استعلاء و دادم از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشن. خضرا من سندس و تنوین بعدش میم. را اینجا اولا حکمش استعلاءشون تنوین نصب روشه. تنوین بعدش میم ادغام با غنه. نون ساکن بعد سین اخفای حقیقی. سندس نون ساکن بعد دال اخفای حقیقی. تنوین بعدش واو ادغام با غنه. و استبرق با قلقله میخواد چون ساکنه. را حکمش استعلاء چون فتحه داره. قاف از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه. تنوین بعدش میم ادغام با غنه. استبرق متکئین فیها على الارائک الف لام قمری. على الارا را اینجا فتحه داره حکمش استعلاء و الف هم تابع را حکم استعلاء به خودش میگیره. على الارائک مد واجب متصل به مقدار 4 تا 5 حرکت وجوباً مد میخواد. نعم الثواب الف لام شمسی. و حسنت مرتفقا تا صفت همز داره. مرتفقا را ساکن قبل ضمه اومد حکمش استعلاء است. مرتفقا قاف هم از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه. الف هم تابع
قاف غلیظ تلفظ میشه. مرتفقا مد عوضی از تنوین. و اینم از احکام آیه 31 از سوره کهف. اما آیه 32 از سوره کهف بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. بله، آیه 32 از سوره کهف. واضرب، ضاد از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه. را ترقیق است چون کسره داره. با قلقله میخواد چون ساکنه. لهم مثل الرجلین، میم ساکن بهش میم ادغام شفوی. تنوین بعدش را ادغام بدون غنه. را حکمش استعلاء چون فتحه داره. جعلنا مد طبیعی است. لأحدهما باز مد طبیعی. جنتین نون مشدد دو حرکت غنه میدیم. من اعناب نون ساکن بهش همزه اظهار حلقی. اعناب و تنوین بعدش واو ادغام با غنه. وحففناهما بنخل و خا از حروف استعلاء و تنوین بعدش واو ادغام با غنه. وجعلنا بينهما زرعا. زرعا را ساکن قبلش فتحه اومده حکمش استعلاء. زرعا مد عوضی از تنوین. اینم از احکام آیه 32 از سوره کهف. آیه 33 از سوره کهف بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا. بله، آیه 33 از سوره کهف. کلتا الجنتین الف لام قمری. آتت مد بدل. تا صفت همز داره. اکلها و لم تظلم میم ساکن بهش تای دو نقطه اظهار شفوی. میم ساکن بهش میم ادغام شفوی. منه نون ساکن بهش های دو چشم اظهار حلقی. شیئا اینجا اگر توقف کردیم شیئا مد عوض از تنوین میشه. اگر عبور بکنیم ولم تظلم منه شیئا وفجرنا تنوین بعدش واو میشه ادغام با غنه. وفجرنا را ساکن قبلش فتحه اومده حکمش استعلاء است. خلالهما خا از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه. نهرا را تنوین نصب روشه حکمش استعلاء میشه و الف هم تابع را حکم استعلاء به خودش میگیره. نهرا مد عوضی از تنوین. اینم از آیه 33. اما آیه 34 از سوره کهف بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. بله، آیه 34 از سوره کهف. و کان له های ضمیر مد صله صغراست. ثمر فقال را اینجا مفخم است چون تنوین رفع روشه. تنوین بعدش اخفای حقیقی. فقال قاف از حروف استعلاء و الف هم تابع قاف حکم استعلاء به خودش میگیره. لصاحبه های ضمیر مد صله صغراست. و هو یحاوره انا های ضمیر اینجا مد صله کبراست چون بعد از های ضمیر همزه واقع شده. ملحق میشه مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد میخواد. انا اکثر را حکمش استعلاء چون ضمه داره. منک نون ساکن بهش کاف اخفای حقیقی. مالا و تنوین بهش واو ادغام با غنه. و اعز نفرا را حکمش استعلاء چون تنوین نصب روشه. الف هم تابع را حکم استعلاء به خودش میگیره. نفرا مد عوضی از تنوین. اینم از احکام آیه 34 از سوره کهف. اما آیه 35 از سوره کهف بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم:
ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا. بله، آیه 35 از سوره کهف. و دخل، خواه از حروف استعلاء، جنته، نون مشدد دو حرکت غنه میدیم، های ضمیر مد صله صغراست. و هو ظالم، ضاد از حروف استعلاء و الف هم تابع ضاد حکم استعلاء به خودش میگیره، غلیظ تلفظ میشه. ظالم لنفسه، تنوین بهش لام ادغام بدون غنه، لنفسه های ضمیر مد صله صغراست. قال، قاف از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه، الف هم تابع قاف غلیظ. ما اظن، مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد میخواد. ضاد از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه، نون مشدد هم دو حرکت غنه میدیم. ان تبید، نون ساکن بهش تای دو نقطه اخفای حقیقی، هذه ابدا، های ضمیر مد صله کبراست اینجا، چون بعد از های ضمیر همزه واقع شده، ملحق میشه مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد میخواد. ابدا، مد عوض، عوضی از تنوین. اینم از احکام آیه 35 از سوره کهف. اما آیه 36 از سوره کهف بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، و ما اظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا. بله، آیه 36 از سوره کهف. و ما اظن الساعة، مد جایز منفصل، ضاد از حروف استعلاء غلیظ طرف میشه، نون مشدد دو حرکت غنه میدیم. الساعة الف لام شمسی، قائمة، و قاف از حروف استعلاء غلیظ طرف میشه، الف هم تابع قاف غلیظ، و قائمه مد واجب متصل به مقدار 4 تا 5 حرکت وجوبا مد میخواد. تنوین بعدش واو ادغام با غنه. ولئن رددت، نون ساکن بهش را ادغام بدون غنه. ولئن رددت، اینجا دال بعدش تا اومده، ادغام متقاربین، ادغام متقاربین، یا میتونیم بگیم متجانسین، هم جنس هستن از یک جا. ولئن رددت، چون دال و تا هر دو از یک جا مخرجشون یکیست. ولئن رددت الی ربی، را حکمش استعلاست. لأجدن، نون مشدد دو حرکت غنه میدیم. خیرا منها، خا از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه، را هم حکمش استعلاء چون تنوین رسم میشه. تنوین بعدش میم ادغام با غنه. منها، نون ساکن بهش های دو چشم اظهار حلقی. منقلبا، نون ساکن بهش قاف اخفای حقیقی. منقلبا، مد عوض، عوضی از تنوین. اینم از احکام آیه 36 از سوره کهف. اما آیه 37 از سوره کهف بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب، أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا. بله، آیه 37 از سوره کهف. قال له، قال قاف از حروف استعلاء غلیظ طرف میشه، الف هم تابع قاف غلیظ. له های ضمیر مد صله صغراست. صاحبه، صاد از حروف استعلاء الف هم تابع صاد حکم استعلاء به خودش میگیره، غلیظ تلفظ میشه. صاحبه و هو، های ضمیر مد صله صغراست. و هو یحاوره اکفرت، های ضمیر مد صله کبراست اینجا، چون بعد از های ضمیر همزه واقع شده. اکفرت، را ساکن قبلش فتحه اومده، حکم استعلاء به خودش میگیره. بالذی خلقک، خا از حروف استعلاء و قاف هم از حروف استعلاء. من تراب ثم، نون ساکن بهش تای دو نقطه اخفای حقیقی. را حکمش استعلاء غلیظ تلفظ میشه، الف هم تابع را غلیظ. تنوین بعدش تای سه نقطه اخفای حقیقی. میم مشدد دو حرکت غنه میدیم. من نطفه، نون ساکن بهش نون ادغام با غنه. نطفه، تا از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه و اینجا قلقله هم میخواد.
تنوین بعدش تای سه نقطه اخفای حقیقی. میم مشدد دو حرکت غنه میدیم. سواک رجلا. رجلا را حکمش استعلاست و رجلا مد عوض، عوضی از تنوین. این هم از احکام آیه 37 از سوره کهف. اما آیه 38 از سوره کهف بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا. آیه 38 از سوره کهف. لكن هو الله، نون مشدد دو حرکت غنه میدیم. هو الله لفظ جلاله مفخم است چون قبلش فتحه اومده. ربی را حکمش استعلاست. ولا اشرک، لا اینجا ولا مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد میخواد. ولا اشرک را ترقیق است اینجا. بربی احدا، را حکم استعلام خودش میگیره. بربی احدا مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد میخواد. احدا مد عوض، عوضی از تنوین. اینم از احکام آیه 38 از سوره کهف. اما آیه 39 از سوره کهف که ظاهرا وقت برنامه ما در اینجا به اتمام میرسه، انشاءالله در برنامه آینده آیه 39 رو تلاوت خواهیم کرد. در اینجا وقت برنامه ما به اتمام میرسه. انشاءالله که این برنامه تا اینجا مورد توجه و استفاده شما ایزان قرار گرفته باشه. تا دیدار دیگر و برنامه دیگر همه شما ایزان رو به خداوند بزرگ میسپارم. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.